دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. روشن آروم کشیدم کنار رو گفتم روشن، عباس سالمه؟ با تعجب نگام کرد. گفتم امشب شب دامادیشه. با طبیبش صحبت کردید ببینی سالمه یا نه؟ دوزاریش افتاد و گفت آره، اتفاقاً آقاتم نگران بود. قبل از این که بیان یه روز رفت مریض خونه و با طبیبش صحبت کرد. اونم گفت مشکلی نداره و میتونه زن بگیره و ازدواج کنه. گفتم خیلی خوب، خیالم راحت شد. فقط دوست دارم بدونم چجوری راضیش کردی بیاد. تو به اونش کاری نداشته باش، اما بدون خیلی سخت بود. به خدا مردم تا تونستم راضیش کنم. آخرشم مجبور شدم به دروغ بگم تو با حشمت خان حرف زدی و قول و قرار گذاشتی و اگه پا پیش نذاریم برامون گرون تموم میشه. گفتم چرا نگفتید خسرو خان شوهرم نبود؟ چی بگم؟ ترسیدم. بعدم بهش گفتم اونجا هیچی از خسرو خان نگو. نمیدونم چرا یهو شروع کرد به حرف زدن. بعدم که ازش پرسیدم گفت نمیخواستم فکر کنن بی‌آر بودیم و مرگ دامادمون برامون هیچ اهمیتی نداشته. گفتم نمیدونم، ظاهرا به خیر گذشت و نفهمیدن. شایدم فهمیدن و به خاطر عروسی فعلا چیزی به روی خودشون نیوردن تا بعداً حسابمو برسن. فقط خدا کنه این چند ماه به خوبی و خوشی بگذره و منو طلاق بدن تا از شهرشون خلاص شم. روشن گفت اتفاقاً آقات میگفت آشتی برگرده بیاد خونه. میگفت حالا که شوهرش مرده چرا باید توی اون عمارت بمونه؟ گفتم یه فکرایی دارم براش، یکم صبر کن. که یهو گفت بهتر نیست الان بگیم حشمت قراره عقدت کنه. گفتم چی میگی واسه خودت روشن؟ هنوز کفن خسروخان خوش نشده. بعدشم زن بعد از 4 ماه و 10 روز باید شوهر کنه. باید عده نگه داره. مگه الکیه این حرفا؟ و ادامه دادم روشن، خواهش میکنم نه دیگه حرفی بزن، نه نسخه‌ای واسه من بپیچ. خب بذار خودم یه خاکی تو گورم میکنم. و خواستم برم که با صدای روشن برگشتم و نگاش کردم. میگم آشلی، من نرم پشت در اتاقشون. شماها که اجازه ندادید حتی خواهرامو دعوت کنم. بابا کی آخه اینجوری پسر بزرگشو داماد کرده که من کنم؟ گفتم همین که پسر بزرگ داماد خان شده برو کلاتو بنداز حفاسمون. بعدشم بگیر برو بخواب. کاریشونم نداشته باش. هم عباست مریض احواله، همون دختر بیچاره از همه جا بی خبر یهو اومده زن پسر تو شده. پس لطفاً آزارشون نده. روشن زیر چشمی نگام کرد. نکنه دختره عیب و ایرادی داره و تو داری براش لاپوشونی میکنی. وگرنه اینا رسمه. از قدیم بوده و هنوزم هست. دختر خان و رعیت هم نداره. نشونه پاکیشو باید دستم بده. گفتم رسم چی؟ اگه قرار بر رسمم بود 2 نفر باید از خانواده عروس می اومدن. میبینی که اصلا این چیزا براشون مهم نیست. بعدشم شما فامیل اینجا میبینی که بخواد پشتمون چرت و پرت بگه. با قیس گفت مگه گذاشتین فامیلو دعوت کنم؟ حداقل میذاشید خواهرامو دعوت کنم که الان اینجوری تو روم در نیای. گفتم روشن بس کن دیگه، بهشون بگو عزادار خسرو خان بودن. نمیشد. ایشالا برای غلام و باقر. میگم آشلی، شنیدم حشمت خان 2 دختر دیگه هم داره. چشخوره‌ای بهش رفتم و دهن روشن بسته شد که 3 دقیقه به حرف اومد. بخواب ننه، بخواب تا صدای آشی در نیومده و یه بلایی سرت نیورده. چش روی هم گذاشتم، اما اصلا تا خود صبح خوابم نبرد. همش دلشوره داشتم که نکنه صبح روشن بره پشت در و از عروس نشونه پاکیشو بخواد. اون وقت باید چه خاکی تو سرم میریختم. ترس اینو هم داشتم که عباس به راز مگوی پوراندخت پی ببره. صبح خروسخون که تازه چشمام گرم خواب شده بود، آقام صدامون کرد. بلند شید که صبحونه آوردن از سمت عمارت. از طرف عمارت 2 سینی مسی بزرگ برای ما و عروس و داماد صبحانه فرستاده بودن. اونم چه صبحانه مفصلی. من و روشن دم در رفتیم تا صبحونه عروس و دامادو ببریم که عباس اومد و درو برامون باز کرد. پشت سرش پوراندخت ایستاده بود اما با خیالی آسوده. لپاش گل انداخته بود و سرش زیر بود و توی دستش پارچه‌ای بود که لکه خونی روی اون افتاده بود. اونو به دست روشن داد و خواهرام که پشت سر ما ایستاده بودن هر 3 تایشون شروع کردن به کل کشیدن. و اونجا بود که فهمیدم ماه‌صنم خیلی زرنگ‌تر از اون چیزیه که من فکرشو می‌کردم و فکر همه جا رو کرده بود. نفسمو آسوده بیرون دادم و سر سفره نشستم تا صبحانه بخوریم. بعد از صبحونه هم همه رفتن خونه هاشون و منم با شالی به عمارت برگشتم. نمیدونستم قراره عباس و پوراندخت همونجا زندگی کنن
یا بعد از اینکه عمارت خسروخان رو تعمیر کردن بیان و اینجا زندگی کنن. در مورد این موضوع حشمت خان هنوز حرفی نزده بود. یادم توی مسیر قلبم مثل گوله آتیش بود که هی توی سینم میکوبید. به محض ورودم به عمارت خانم بزرگ احضارم کرد. شالی رو فرستادم بازی کنه و خودم با قدمای لرزون رفتم و رسیدم پشت در عمارتش و هنوز سلام علیک نکرده یهو دهنشو به لیچار باز کرد و گفت: آهای دختر، چرا آقات فکر میکنه خسرو دامادش بوده؟ بعد از عروسی عباس دیگه ترسی از چیزی نداشتم. لبخند زدم و گفتم: چه خبر شده خانم بزرگ؟ طبیب خبر بدو براش ممنوع کرده بود. آقام هم که آوازه حشمت خانو شنیده بود. نخواستن که به فهم من عروس ایشون شدم. گفتن عروس خسرو خان شدم که این همه دستشون رو گرفته بود و کمک حالشون بود. آبروی پسر من مگه بازیچته؟ با تعجب گفتم: آبروی حشمت خان؟ برای چی؟ تو کل روستا همه فکر میکنن تو زن خسرو بودی. دختره لاشخور عوضی. این بود جواب محبتای ما. گفتم: من خبر ندارم تو روستا چی میگن. ولی چه اهمیتی داره وقتی چی؟ هان؟ گفتم: وقتی حشمت خان پیش زن اولشون برگشتن و من شدم اون دستمال کهنه‌ای که باید پرت شه بیرون، چه اهمیتی داره؟ با قیس نگام کرد و عصاشو محکم به زمین کوبید. واقعا که بی صفت و گدازاده. خانم بزرگ جیغی کشید و بشقاب چینی که جلوی دستش گذاشته بود و پرت کرد روی زمین. حالا جواب مردمو چی بدم؟ گفتم: هیچی خانم بزرگ، یا آقت خبر کنید بیا صیغه طلاق منو جاری کنه و بفرستید برم پی کارم. چی گفتی؟ طلاق؟ بله، طلاق. من دیگه کاری توی این عمارت ندارم. حال حشمت خان که خوب شده و برگشته پیش زنش، پس منو بفرستید برم. حرفم تموم نشده با صدای حشمت خان سر جام خشکم زد. اینجا چه خبره؟ بیا ببین این زنی که چی میگه. میگه طلاقم بدید. آره حشمت، اینه جواب محبتهای ما. خودمو نواختم و گفتم: حمالی کردن و حرف شنیدن شد زندگی. میدونستم دارم تون میرم، اما دلم نمیخواست عقب نشینی کنم. حشمت خان بازومو کشید و گفت: خانم بزرگ، خودم حواسم به زندگیم هست. خانم بزرگم ما دادی کشید: شیرم و حلالت نمی کنم حشمت اگه این آبروی رفته رو بر نگردونی. آقای بی همه چیزش 2 روز اومده تو این روستا، آبرو و حیثیتمون رو برده. همه جا پر کرده و چا انداخته که خسرو خان دامادم بوده. حشمت خان بازومو محکم کشید و ناچار شدم دنبالش برم. تا به عمارتمون رسیدیم در رو محکم کوبید و عصبانی فریاد کشید: آشلی، چرا به من نگفتی دختر پری هستی؟ هان، چرا نگفتی؟ یهو یخ کردم و این آخرین چیزی بود که فکر می‌کردم از دهنش بیرون بیاد. و از شدت ترس جوری سکوت کردم و اونقدر جوابشو ندادم که گلدون سرامیکی روی میز رو برداشت و درست کنارم توی دیوار خورد کرد و مشتشو کوبی توی در و گفت: اون شب لعنتی که بهت گفتم پری رو میشناسی، چرا گفتی نه؟ نمیدونستم باید چی بگم. من خسته تر از اونی بودم که بخواد اینطور مؤاخذم کنه. و چقدر توی اون لحظات دلم میخواست از اون عمارت فرار کنم، اما نمیتونستم. واسه همین با فریاد گفتم: نگفتم، چون شما نگفتید با مادرم چه رابطه‌ای داشتید. نگفتید که برادرتون چی به سر مادرم آورده بود. چه میدونستم چه آدمایی هستید که بهتون اعتماد کنم. با چشمایی به خون نشسته نگام کرد. سنم میدونست، مگه نه؟ آره میدونست. حالا مگه چی؟ این عقد باطله. چی؟ این مزخرفاتو از کجا آوردی؟ از همون جایی که 20 سال پیش میگفتن من بچه سالار خانم. بله آقا. دستشو به 2 طرف شقیقش برد و شروع کرد به ماساژ دادن. صورتش قرمز شده بود و رگ گردنش متورم. باورم نمیشه اینطور بازی خوردم. لعنت بهشون. گفتم: از کی آقا؟ از سنم. از خسرو. گفتم: خسرو خان برای چی؟ یه بار یه غلطی کردم و به اشوه‌های خرکی زنش جواب دادم. اونم واسه همین زندگیمو زیر رو کرده. و اومد نزدیکم و بی توجه به تیکه های شکسته شده ی گلدون پاشو گذاشت روی خورد شیشه ها و توی پاش فرو رفت. دادی کشید و همونجا نشست. سری پارچه تمیز آوردم تا زخمشو ببندم، اما بی توجه به دردی که میکشید بازومو گرفت و گفت: آشلی. بله آقا. سنم فکر میکنه تو دختر منی. با این حرفش وا رفتم و روی زمین نشستم و با اشک نگاش کردم و گفتم: هستم. نیستی. به خداوندی خدا قسم ناخن منم به پری نخورده بود.
اصلا پری همچین زنی نبود. ولی آقا مهوش میگه اون جاسوس تاجبانو بود. آره بود، برای اینکه سالا رو کله پا کنن. گفتم چه کرد. ولی قبل از تموم این داستانا اون آبستن بود که اومد اینجا. گفتم شما که اون سری گفتید نمیدونید، بعدش هم میخوام یه چیزی رو به من بگید. چطور اینقدر ازش تعریف میکنید و بازم میگید پاک بود؟ زنی که شوهر داره معشوق مرد دیگه ای نمیشه. یعنی اگه پاک باشه نمیتونه که بشه. کی گفته پری معشوق ما بود؟ پری به هیچ کدوم از ماها محل نمیداد. کار خودشو میکرد، حرف خودشو میزد. گفتم محسنم خانوم تا فهمید من دختر پریم، زندگی ما زیر و رو کرد تا پای اون عقدنامه لعنتی رو امضا بزنم. آشلی، مادرم هم فهمیده که تو دختر پری بودی. گفتم پس برای همین اینقدر شاکی بود. سرشو تکون داد و من با یه حرکتی که یه سرامیک و اسباش در آوردم. پاشو بستم و به چشماش نگاه کردم. حشمت خان، یه نفر رو بیار صیغه طلاق بخونه. این ماجرا پیچیده تر از اونه که بشه فهمید. اگه من برادرزادتون باشم چی؟ نیستی آشلی، نیستی. گفتم مگه شما توی خلوتشون بودید؟ من مطمئنم ماجرا این نیست. به من زمان بده، بهت ثابت میکنم. چقدر زمان؟ من دیگه توان ندارم. دیگه هیچ جونی برام نمونده. 1 ماه، فقط 1 ماه به من وقت بده. همه چی از سنم و مادرم آب میخوره. با اون خسرو حرومزاده. جواب ندادم و گفتم خیلی خوب، فعلا پاشید ببرمتون توی اتاق. منو هل داد عقب و به سمت در رفت. تا صدات نکردم هیچ کاری نکن، هیچ جایی هم نرو، همینجا بمون. حشمت خان رفت و من چشم انتظار یه طوفان بزرگ. روزها چشمم به حیات بود تا شب بشه. رفت و آمد حشمت خان اما فقط بین عمارت خانم بزرگ بود با شهر. و شبا هم تو اتاقی در عمارت آقا بزرگ و خانم بزرگ میخوابید. حال آقا بزرگ که به وخامت رفت یه جا نشین شد و چشم همه به در دوخته شد تا اجل بیا سر وقتش و کارشو بسازه. حشمت خان به خاطر پدرش کمتر بیرون میرفت و دائم در حال مشاجره با خانم بزرگ بود. یادم بعد از مدت‌ها یه روز پا شدم از عمارت رفتم بیرون تا از باغچه چیزی بچینم که دیدم عمارت محسنم شلوغه و چند نفر دارن باری رو جمع میکنن. با تردید نزدیکتر رفتم. محسنم داشت جایی میرفت و من بیخبر بودم. از دور داشتم نگاه میکردم که یهو رقیه اومد سمتم و گفت بیا بریم که خانم کارت داره. بدون هیچ حرفی پشت سرش رفتم و وارد عمارت شدم. مستقیم منو به سمت سالن برد. وارد که شدم سلام دادم و گفتم با من کاری داشتید؟ من دارم از اینجا میرم. لبخند به لبش بود و من دلیل این تناقض رو اصلا نمیفهمیدم. زیر لب گفتم به سلامتی. بادی به قبقب انداخت. آشلی، شنیدی همه فهمیدن تو دختر کی بودی؟ گفتم حدس می‌زدم که شما همه جا رو پر کرده باشی. حالا کجا میرید؟ به تو مربوط نیست. اما اینو بدون که واسه همیشه میرم. گفتم پس طلاقت داد. بی توجه به کنایه‌ای که بهش زدم گفت تو در چه حالی دختر؟ حتما شنیدی که حشمت پدر واقعیته. آخ که چقدر قیافت وقتی فهمیدی حشمت پدرته. دیدنی بوده. حیف که نتونستم قیافت اون لحظه ببینم. برای در آوردن لج چنین زن پست فطرتی نیشخندی زدم و گفتم محسنم خانم، اگه حشمت خان پدر واقعی من بود الان جای تو من از اینجا میرفتم. دوباره پوزخندی زد. دختره بیچاره. هیچ کس نمیدونه مادر هر ساعت وقتی اینجا بود چی کار میکرد و با کی نشست و برخاست داشت. من اگه ذره‌ای شک داشتم که این ازدواج حرام نیست نمیذاشتم سر بگیره. گفته بودم کاری میکنم بدبختیای خونه پدرت آرزوی محالت بشه. نگفته بودم. حالا بشین و تماشا کن. با پررویی دست به سینه زدم و گفتم اینجوری که تو کردی خیلی برات بد شد. چون منم شدم یکی از ارثخورای آقا بزرگ که تازه خواهر شوهر دختر عزیز دردونتم هستم. حالا که بالاخره رفتنی شدی لطفاً وقتی رفتی در رو هم پشت سرت ببند. اینا رو گفتم و لبخند به لب از اتاقش خارج شدم. قسم خورده بودم نذارم کسی از آزار دادن من لذت ببره. مخصوصاً محسنم که عامل تمام بدبختیای من و خانواده‌ام بود. تو مسیر برگشتم به سمت عمارت خودم داشتم به این فکر می‌کردم که یه آدم، یه انسان که اگه بشه اسمشو انسان گذاشت چقدر میتونه خار و خفیف و پست باشه که با وجود این که فکر می‌کرده من دختر حشمت خانم اما منو به عقد و ازدواج اون در آورده. آخه حقارت و پستی تا کجا؟ رسالت تا کجا؟ تو فکر و خیالم غرق بودم
که یهو خانم بزرگو روی ایوون دیدم. ناراحت بود و خیره به وسایل ماه‌صنم مونده بود. حتی نفهمید سلامش کردم. دیدن درموندگی خانم بزرگ و آوارگی ماه‌صنم قلبم آروم می‌کرد. ولی فکر به آینده نامعلومم قلبمو با آتیش می‌کشید. اون روز از عمارت آقا بزرگ میزبان مردی بود که میگفتن از شهربانی اومده. شب نشینی حشمت خان اون مرد تا نیمه های شب ادامه دار شد و صبح اول وقت منو به شاه نشین خوندن. سر به زیر وارد شدم و بعد از سلام دادن آروم کنار حشمت خان جا گرفتم که یهو حشمت خان نگام کرد. این آقا همون دوستم هستن که درباره مرگ مادر تحقیق میکردن. چشممو به ظاهر آراسته مرد میان سالی که روبروم نشسته بود دوختم و با دلهره گفتم خوش اومدی. و انگار میدونستم از دهنش چه حرفایی میخواد بیاد بیرون. انگار میفهمیدم که هر چیزی که دستگیرش شده قرار دنیای منو به هم بریزه که اینقدر دلم آشوب بود. تا اینکه بالاخره بعد از کلی سکوت بالاخره لب از هم باز کرد. دخترم، من همون زمان به حشمت خان گفتم که هر کسی این کارو کرده آشنا بوده. گفتم اون شب فقط پدرم بالای سرش بود. میدونم، اما پدرت برای برداشتن چیزی به مغازه میره. اولش فکر کردیم دروغ میگه، اما تحقیقات کردیم و راستی آزمایی و فهمیدیم درست میگه. ولی چیز دیگه ای که نظر منو اون زمان به خودش جلب کرد موهایی بود که زیر ناخن مادرت قرار داشت. مردم میگفتن چون خفگی بهش دست داده یا چون جن و آل اومده اونو با خودش ببره، به حال جنون موهای خودش رو کشیده و اون موها از خودشه. ولی من به اینجا یه حرفش که رسید سکوت کرد و دست کرد توی کیفش و یه پاکت بیرون آورد و از توش دست مویی بیرون کشید، بلند و قهوه‌ای رنگ و فرفری، و گفت این موها رو با موهای مادرتون تطبیق دادیم. این موی مادرت نبود. گفتم خب این یعنی چی؟ یعنی قاتل مادرت یه زن بوده. یه زن جوون، تقریبا همسن و سالای مقتول، اما قوی‌تر و پرزورتر، با انگیزه شخصی و خیلی راحت چون آشنا بوده وارد خونه شده و با یه بالش کارو تموم کرده. اتفاقا قصد جون تو رو هم کرده اما موفق نشده، یا شاید هم نخواسته و پشیمون شده. مرد شهربانی چی عینکشو برداشت و شروع به پاک کردنش کرد که حشمت خان گفت یادم اون زمان توی عمارت همه میگفتن بچه یه پری پسره. گفتم یعنی قاتل فکر میکرد من پسرم و چون خیال میکردن من پسر سالار خانم اومدم بالا سرم تا اون بلا رو سرم بیارن. مرد گفت نمیدونم، اینم میتونست یه احتمال باشه، ولی اون زمان ما تو تحقیقات به زنی رسیدیم که بعد از مرگ مادرت از تو نگهداری میکرد. با شنیدن این حرف چشمام یه آن سیاهی رفت و با حرفی که حشمت خان زد دست و پاهام شل شد. روشن آشلی، دوست صمیمی مادرت. گفتم خب بله، زنی که بعد از مرگ مادرت از تو نگهداری میکرد. اما پدرت با های و هوی بیجا نذاش ادامه بدیم. حشمت خان گفت بعدم با همون روشن عروسی کرد. عرق رو تیره کمرم نشست و حال خوبی نداشتم. حشمت خان متوجه شد و یه لیوان آب واسم آورد. یه غلو به زور خوردم و گفتم روشن مادرمو کشته بود. یحتمل همینه، ولی 2 سوال مطرحه. اول اینکه از کی دستور گرفته بود، چون قطعاً خودش به تنهایی نمیتونست همچین نقشه‌ای بکشه. در ضمن اون چون دوست صمیمی مادرت بوده قطعاً میدونسته بچه دختره. پس اگه اهل عمارت فکر میکردن تو پسری، چرا بهشون نگفته دختری؟ چون مادر زمانی بچه‌شو به دنیا میاره که از عمارت خارج بوده و اهل عمارت نمیتونستن دقیق بدونن بچه چیه. و این روشن بوده که شنیده های اونا رو تایید کرده بوده و گفته بوده که تو پسری. دوم این که چرا پدرت نذاش ما پیگیری کنی؟ دسته صندلی رو تو دستام محکم فشار دادم و با چونی که از شدت ترس و اضطراب و ناراحتی میلرزید گفتم یعنی ممکنه پدرم به خاطر مسائل ناموسی با روشن همدستی کرده باشه؟ بله، ممکنه و احتمال قوی داره. به هر حال یه زمانی آبروی پدرتون توی روستا رفته بوده و شما رو حاصل زنا میدونستن. از اون طرفم روشن اون وقت شب چطور با خبر میشه که مادر تنهاست؟ چطور میتونه وارد خونه بشه و راحت بیاد و این کارو انجام بده؟ درمونده به صورت حشمت خان نگاه کردم تا ردی از دروغ، شوخی یا ساختگی بودن ماجرا توی صورتش ببینم، اما چیزی جز حقیقت و جدیت تو نگاهش پیدا نبود. نالیدم پس چرا بعدش منو نکشتن؟ دختر یا پسر چرا منو نکشت؟ عذاب وجدان خانم. این خانم روشن هر کسی که بوده قاتل حرفه‌ای نبوده. برای همین عذاب وجدان خودشو
با بزرگ کردن شما برطرف کرد. با زنده نگه داشتنتون و مادری کردن براتون. گفتم امکان نداره. محاله. آقا جان من عاشق مادرم بوده. حشمت خان گلویی صاف کرد. ولی مادره تو دام خانم بزرگ افتاد. اولین بار بعد از تهمت دزدی و دومین بار وقتی اسم سالار خان رفت پشت اسم مادرت. گفتم یعنی واقعا چیزی بینشون نبود؟ حشمت خان چشمشو با آرامش باز و بسته کرد. نه نبود. درست عین دزدیدن شمشیر. مرد شهربانیچی بعد از کمی کپ و گفت با حشمت خان اجازه گرفت و از پیشمون رفت و ما دوتا تنها شدیم. چشمم به گل خالی خوش شده بود و نمیتونستم حرفایی که شنیدم و حس کنم. حشمت خان کنار پام زانو زد و پامو تو دستش گرفت. آشلی حرف بزن. تو خودت نریست. محسنمو کجا داری میفرستی بره؟ رشت. از کجا معلوم که اون پول نداده باشه به روشن؟ با شنیدن اسم روشن از دهن خودم بغضم یهو ترکید. اشکم شد سیل و روون شد روی گونه ها. روشن، وای روشن، تو بی مادرم کردی و خودت یه نقش مادر رو برام بازی میکردی. خدا ازت نگذره. میزدم روی پامو و به حال خودم گریه میکردم. حشمت خان بی‌طاقتی منو دید و آروم بازومو گرفت و تکونم داد. آشلی دختر، تو بعد از 20 سال داری از رازی پرده برمیداری که خواب راحتو از من گرفته بود. گفتم حشمت خان جانم. اولین بار بود که بهم گفت جانم. اونم زمانی که قلبم به شدت زخمی بود. چشمامو محکم روی هم فشار دادم و نالیدم. میشه همه اینا دروغ باشه؟ متاسفم. اما راسته. اما آقام عاشق مادرم بود. عاشقش بود. اینو بارها ازش شنیدم. و چند بار دیگه اون حرفو تکرار کردم و سرمو تو دستام گرفتم. حشمت خان دستشو برام باز کرد و منو توی آغوشش گرفت. هرچی میخوای گریه کن. ولی بعدش باید بری و حق تک تکشونو بذاری کف دستشون. خب به چشماش زل زدم و گفتم باید برم رشت. من باید برم خونه تا پدر این روشن بی پدر رو در بیارم. برو. اما نمیذارم تنها بری. گفتم حشمت خان جانم. مطمئنید همه اینا راست بود؟ یعنی واقعا من و شما فامیل نیستیم؟ سرشو با آرامش تکون داد و گفت نیستیم عزیزم. نیستیم. یعنی عقد ما باطل نیست؟ نه نیست. و سرمو دوباره به سینش فشار داد و ادامه داد تا وقتی جون دارم تنهات نمیذارم. نمیذارم این دردو تنها به دوش بکشی. بی توجه به حرفش گفتم من باید برم. همین الان باید برم. تنها نرو آشلی. گفتم شما بمونید من برمیگردم. قرار نیست که واسه همیشه برم. و تو کمترین زمانی که ممکن بود شالی رو آماده کردم و دوتایی رفتیم سراغ راننده. حشمت خان بعد از کلی سفارش به راننده اومد کنار من. با میثاق میری و برمیگردی. هر جا هم دیدی نیازی به کمک بود به خود میثاق بگو. من میخواستم باهات بیام اما به خاطر مریضی آقا بزرگ نمیتونم. میتونی درکم کنی؟ آره. گفتم میتونم. اصلا اشکالی نداره. فقط این که جانم تو رو به خدا نذارید محسنم بره. حداقل بذارید همه بدونن عامل مریضی شما اون بوده. برید توی عمارتشو بگردید. مطمئنم بیشتر از اینا همونجا پیدا میکنید. چشماش ترحم برانگیز شد و مهربون نگام کرد. آشلی جان، محسنم مادر بچه‌های منه. باهاش توافق کردم بره رشت و از اینجا دور باشه. در عوض دیگه برای من و تو خطری به حساب نمیاد. گفتم شما هم پدر بچه‌هاش بودید. یادتون رفته؟ ادامه نده آشلی. من نمیتونم دخترامو با خودم دشمن کنم. آبروی محسنم، آبروی دخترای منم هست. آبروی خودم هم هست. عیان کردن این مسئله توف سربالاست. نمیتونم. ناراحت از این که محسنم به سزای اعمالش نمیرسید و داشت به راحتی قصر در میرفت، سوار اتومبیل شدم و چشمم به جاده شالی رو تو بغلم گرفته بودم و بی صدا اشک میریختم که شالی گفت آشلی تو هم دلت برای پدرم تنگ شده؟ گفتم نه، من دلم برای مادرم تنگ شده عزیزم. آخه آشلی پدرم به من گفت تو بعداً منو میبری پیشش. با تعجب نگاش کردم و گفتم چی؟ روزی که داشت منو میفرستاد عمارت عمو حشمت بهم گفت که پیش تو بمونم. گفت منو میبری پیشش. نگاهمو به میثاق انداختم که گوشش پیش ما بود. واسه همین سری دست نوازشی روی موهاش کشیدم و گفتم به وقتش هممون میریم پیش پدرت عزیزم. و اونجا بود که فهمیدم در مورد خسروخان درست فکر کردم. خسروخان زنده بود. اما من اونقدر فکر و دغدغه داشتم
که الان نمیتونستم اصلا به خسروخان فکر کنم. بالاخره شالی تو بغلم خوابش برد و من تموم راه فکر میکردم که دیگه طاقت اون زندگی رو ندارم، که چطور میتونم به پدرم بگم که با زندگی من چی کار کرده، که چطور این همه سال تونسته دروغی به این بزرگی رو به من بگه، چطور دلشون اومده بود یه آدمو بکشن. تو فکر و خیال غرق بودم تا اینکه خودم رو روبروی در خونه دیدم. حسابی مستعسل بودم. میساق توی اتومبیل نشست و من در زدم. شالی همراه هم تا حیاط اومد و گوشه‌ای نشست. روشن تا ما رو دید با خوشحالی به سمتمون اومد. سلام آشلی، خیر باشه از این ورا، خوش اومدی. گفتم کی خونه است؟ هیچ کس، آقاد رفته تا همون، الاناست که بیاد، پسرا هم که سر کارن. گفتم بیا بریم توی مطبخ و دستشو گرفتم و بردم زیر زمین. در مطبخ رو بستم و رو کردم بهش. روشن، مادرم چجوری مرد؟ یهو رنگ روشن مثل گچ سفید شد و همین رنگ عوض کردنش یه سند محکم بود برای منی که خط به خط روشن و بلد بودم. به موهای حنا گذاشته فرفریش نگاه کردم و گفتم موهای تو زیر ناخن مادرم چی کار میکرد؟ در حالی که رنگ به رخ نداشت گفت چت شده آشلی؟ اینا رو کی کرده تو کلت؟ داری از چی حرف میزنی؟ گفتم هر کسی که کرده مهم نیست. تو برای من یه دلیل بیار که باور نکنم. دلیل میخوای؟ همین که 20 سال تر خشکت کردم کم نبود. دلیل محکمتر از این. دیدم داره از در هوچیگری وارد میشه. قاطی کردم و دیگ و قابلمه هاشو از بالا انداختم پایین. صداش در اومد. چی کار میکنی؟ دیوونه شدی؟ آره، دیوونه شدم. راستشو بگو. موی تو چنگ مادر من چی کار میکرد؟ یکی به بازوم زد و گفت برو بابا، 20 سال گذشته دنبال چی میگردی؟ خیال کردم حشمت خان وحشی ادبت میکنه. نگو آقا. عصبی خندیدم و گفتم پس تو خوشحال بودی که منو به دست یه آدم وحشی داری میسپری؟ من همچین حرفی نزدم. جغل بچه بودی که اومدم زن پدرت شدم. زن مرده بود و یه بچه روی دستش باد کرده بود. این زندگی رو من جمع کردم. گفتم تو سال به سال یکی زاییدی و پدرمو فقیر و فقیرتر کردی. مبادا بره و سر زن دیگه ای بگیره. اینا رو دیگه به من نگو روشن. منی که تو رو از برم. یهو براق شد سمتم. از همین راهی که اومدی برگرد و برو. فکر نکن چون زن حشمت خانی هیچی بهت نمیگم. پسر من داماد اون امارته و چند وقت دیگه که عروسم یکی بزاد عزیز و عزیزترم میشه. گفتم یعنی خاک عالم بر سرت کنن. از بس که پول پرست و بدبختی تو مادر منو کشتی. اعتراف کن روشن. یهو داد کشید که آره من کشتم، دلم خواست. چی داری بگی؟ اصلا میتونی اثباتش کنی؟ در ضمن چی میتونی بگی به منی که مادر شوهر دختر حشمت خانم؟ گفتم لال شو زنی که یه هرزه. هنوز کلام از دهنم خارج نشده یهو صدای برخورد چیزی به در مطبخ اومد و هر دوی ما از جا پریدیم. دویدم سمت در، اما هر کاری کردم در رو باز کنم نشد. چیزی پشتش بود. شالی رو صدا کردم. شالی جان، چی پشت دره که باز نمیشه؟ شالی به حالت گریه گفت آشلی، پدرت افتاده اینجا. روشن یکی زد توی صورتش. یا امام غریب. گفتم خفه شو روشن، فقط خفه شو. و دوباره به شالی گفتم شالی جان نگاه کن ببین چشمای آقام بسته است. آره بسته است. باشه عزیزم، برو میثاقو صدا بزن، بگو بیاد بلندش کنه. سری برو. شالی که رفت روشن رو کرد به من. آخرشم پدرتو به کشتن دادی. من که دیگه طاقت حرفای مفت روشن رو نداشتم. برگشتم سمتش و موهاشو محکم توی دستم گرفتم و کشیدم و گفتم به خدا خون تو همینجا میریزم روشن. ساکت شو. و موهاشو رها کردم و هولش شدم عقب. عین مادرت پرو و بیچشم و روی. اسمشو به دهن کثیفت نیار. و مشت حواله دندونای بد ترکیبش کردم و خون همه جا رو گرفت. دستشو برد سمت دهنش تا اونو تمیز کنه و گفت مادرت کلفت تاجبانو بود، ولی وسط راه وقتی فهمید نقشه اینه که سالار خانو بکشن کنار کشید. همه رازاشو هم به من میگفت. تو هم عین اونی. لیاقت زندگی آروم و بی درد سر رو نداری. همش دنبال شر میگردی برای خودت. گفتم چرا گذاشتی برم وقتی میدونستی چه حرفایی پشتم میزنن تو امارت؟ چه حرفایی مثلا؟ این که تو بچه سالار خانی؟ بدبخت. اون شایعه رو من خودم تو دهن همه انداختم. سالار خان کجا نگاه مادر تو میکرد؟ اون یک کلفت ساده بیشتر نبود.
کلفت ساده رو چه به خان و خانزاده. گفتم تو مادرمو کشتی که جاشو بگیری، که شوهر و بچه‌شو صاحب بشی، چون باهاش حسادت میکردی. آره کردم، پشیمونم نیستم. تو هم الان هیچ غلطی نمیتونی بکنی. با باز شدن در به سمت آقا جان دویدم. میثاق اونو گذاشت توی اتومبیل و به سمت مریض خونه را افتادیم. سرش روی پاهام بود و صورتش رنجور، که گفتم آقا جون خوبی؟ آشلی بله، منو حلال کن. صداش انگار از ته چاه در می اومد. با حالتی زار گفتم شما میدونستید آقا جون؟ اما آقا جونم فقط یه جمله تونست بگه و این آخرین جمله‌ای بود که زد و چشماشو بست. نتونستم تحمل کنم و رنگ صورتش کبود شد و از دهنش کف بیرون اومد. سرشو تو آغوشم گرفتم و ناله کردم و اسمشو صدا زدم. زخمای قلبم دونه بدون سر باز کرده بود. از بی مادریم تا اینکه آقا میدونست روشن مادرمو کشته. از اینکه به مادرم که از آب چشم هم پاکتر بوده شک کرده بود و هم دست روشن شده بود. روشن به سر و صورتش میزد و خون همه جای صورتشو برداشته بود. وقتی هم رسیدیم میثاق آقامو بغل کرد و به سمت مریض خونه دوید. ما هم دنبالش دویدیم و همونجا توی راه رو نشستیم تا بره و بیاد. روشن تموم مریض خونه رو روی سرش گذاشته بود. بعد از حدود نیم ساعت بالاخره میثاق برگشت و همونطور که سرش زیر بود با حالت مغمومی گفت خانم میگن تموم کرده. روشن جیغ کشید و به سمتم حمله کرد. هلم داد و من سرم محکم به پله خورد. تو کشتیش. اون حرفای تو رو شنید که مرد. قلبش طاقت نیورد این همه تهمت رو تحمل کنه. اما من که کوه آتش فشان بودم صدامو بالاتر بردم و اگه میثاق نبود همونجا روشن رو از بین میبردم. روشن لال شو، فقط لال شو. دهنتو جای دیگه باز کنی به همه میگم چه غلطی کردی. روشن که عصبانیت منو دید یهو موش شد و دوباره مظلومانه زد زیر گریه. میثاق هر دوی ما رو برد به سمت اتومبیل و به خونه رسون. خبر به حشمت خان رسید و تا شب همه بچه‌های آقام اومده بودن. جنازه رو قرار بود ببریم روستا. چند تا اتومبیل از طرف عمارت اومده بودن و همه با هم راه افتادیم. بچه‌های روشن هر کدوم بیهار سوار اتومبیلی شدن و من و حشمت خان و شالی هم سوار اتومبیل میثاق. به محض اینکه نشستیم حشمت خان گفت چجوری این اتفاق افتاد شالی؟ گفتم روشن قاتل مادرمه. خودش گفت آره. همون موقع که میگفت نگو آقام پشت در بوده و شنیده، واسه همینم پس افتاد. تو راه مریض خونه هم بهم گفت حلالش کنم، پس خبر داشته. شایدم هم دستش بوده. گفتم دیگه چه فایده ای داره؟ صغیر بودم حالا هم یتیم شدم. چی کار میخوای بکنی؟ ولشون میکنم. چی؟ ولشون میکنم. بعد از مراسم پدرمم ارتباطمو باهاشون قطع میکنم. واقعا آشلی نمیخوای شکایتی چیزی کنی؟ بغض‌آلود نگاش کردم. شکایت چی رو بکنم؟ اونم بعد از 20 سال. اگه کینه کنم و انتقام بگیرم چی برمیگرده به حالت سابقش؟ حشمت خان. حشمت خان زل زد و چشمامو گفت با کی در ارتباط بود؟ از امارت کی بهش دستور داده بود؟ گفتم با مادر شما. خانم بزرگ. انگار چیز جدیدی بهش نگفته باشم و خودش انتظار همچین حرفی رو داشته باشه. به بیرون خیره شد و من سرمو به پشتی تکیه دادم. حشمت خان. بله، من زنت شدم که آقام زنده بمونه و برادرام سر و سامون بگیرن. اما حالا فهمیدم تلاشم برای نجات بچه‌های قاتل مادرم بوده. پدرم هم مرد. شما بگید این همه هول و ولا و ترس برای چی بود؟ برای اینکه خودم بکشمش. سکوت حشمت خان منو وادار به سکوت کرد و تا برسیم بی صدا اشک ریختم. وقتی که رسیدیم روستا حشمت خان قبل از رفتنش فقط یه جمله بهم گفت. اینکه تو پدرتو نکشتی آشلی. حسین قربانی اشتباهات خودش شد. وقتی چشمش رو معصومیت زنش بست و بهش فکر کرد. وقتی فکر کرد مرتکب گناه شده. وقتی که با روشن دست به یکی کرد تا مادرتو از بین ببره. بی مادر شدن من نه فقط تقصیر پدرم که تقصیر مادر شما هم بوده. هر دوی اونا مقصرن. در ضمن حشمت خان تکلیف من که روشنه. شما تکلیف خودتون رو با خودتون روشن کنید. باشه، من میرم آرامگاه تا قبر رو آماده کنیم. مردشورم میفرستم بیاد. نگران مراسمم نباش. حشمت خان رفت و ما قدم به حیات پدری گذاشتیم. حیاتی که شاید برای بار آخر میدیدمش، چون تصمیمات مهمی برای آیندم داشتم و چیزی که از اون مطمئن بودم همین بود که من نمیتونستم با قاتل مادرم یه جا زندگی کنم. یادمه تمام 7 روز بعد از فوت پدرم
کارم گریه بود و اشکایی که فقط موقع خوابم می اومد. مراسم آبرومندی برای پدرم برگزار کردیم و خونمون پر از آدم بود. ولی دل من اینجا نبود. دلم پیش پری بود که به حرف تاجبانو اعتماد کرد و قدم به عمارت گذاشت. بعد از اونم هرچی راز داشت با سادگی به رفیقش گفت و روشن اونو در ازای پول فروخت. همه چیز برای من اثر من الشمس بود، روشن‌تر از روشن، و دیگه هیچ حالی از ابهام نبود و من فقط یه راه چاره داشتم، راهی که زندگیمو عوض می‌کرد. صبح 8 روز از مرگ پدرم اموالش توسط چند تن از معتمدین روستا که حشمت خان اونا رو فرستاده بود تقسیم شد و روشن قصد برگشت به رشتو کرد. بار و بندیلش رو جمع کرده بود تا غلام و عباس برن دنبال اتومبیل که جلوشو گرفتم. تموم اون 8 روز نه نگاش کرده بودم و نه هم کلامش شده بودم. حالا با اون لباس مشکی و صورت رنگ پریده جلو میستاده بود تا حسابشو بذارم کف دستش. نزدیکش رفتم که گفت اوقل بخیر خانم. گفتم کجا میخوای بری؟ خونم. کدوم خونه؟ چی میگی واسه خودت؟ برو اون طرف. خونم تو رشتا میگم. گفتم محض اطلاعت میگم، اون خونه مال عمارت گیله خانه. منم به عنوان عروس عمارت دیگه اجازه نمیدم شما اونجا زندگی کنید. صدیقه دست به شکم آهسته جلوتر اومد. آشلی جان، آبجی، چیزی شده؟ اگه چیزی شده بیا با هم حلش کنیم. زشته اینطوری. بدون اینکه نگاش کنم گفتم صدیقه برو کنار، من با تو کار ندارم. وسیله های ما اونجاست. کجا بریم این وقت سال؟ اون مشکل تو و بچه هاته. صدیقه با تعجب نگام کرد. آشلی چت شده آبجی؟ چرا اینقدر عوض شدی؟ عباس اومد سمتم و دستشو گذاشت روی بازوم. آشلی جان بیا بریم تو با هم حرف میزنیم. بازومو از دست عباس کشیدم و گفتم اقامت رشت برای درمان آقام بود. عرضه نداشتی خوبش کنی. پس برگرد بیا روستا. واسه چی باید بری شهر زندگی کنی؟ عباس رو کرده روشن. نه نمیخواد بری. راست میگه. بمون پیش خودمون. روشن برگشت و به بچه‌هاش نگاه کرد. غلام و باقر اومدن داخل و با دهن باز من نگاه کردن. بعد از روشن شدن ذات روشن اونقدر دیگه از همشون بدم میومد که دلم میخواست نباشن، نبینمشون، اصلا یه جوری بشه که اون 20 سال از زندگیم پاک بشه. غلام چند قدمی نزدیکتر شد. اینجا چه خبره؟ روشن شروع کرد به هوچیگری. چی بگم مادر؟ چی بگم؟ ببین این قاتل پدره چی داره میگه به من؟ آقاتونو کشته کم بود، اومده مادرتونم بکشه. گفتم تو دیگه چقدر وقیحی. مادر منو کشتی، اومدی جاش نشستی. وقتی زنده بود اونقدر بهش حسادت کردی که آخر جاشو گرفتی. دیگه چه حرف حسابی مونده که بزنی زن؟ چطور از سرت میشه تو روی من این حرفا رو بزنی؟ با این حرفا جمع یهو ساکت شد. شاید روشن فکر نمی‌کرد من حرف از 20 سال پیش بزنم و شایدم نمیدونست که من چقدر به سیم آخر زدم. به خودم اشاره زدم و گفتم این آشتی که اینجاست بدجوری قاطی کرده. چون تو با همدستی آقام رفتی و از تاجبانو پول گرفتی و اونو بهش فروختی. اسم مادرمو به کارایی که لیاقت خودت بود آلوده کردی و خون آقامو به جوش آوردی. وقتی هم که کشتیش اومدی با مهربونی منو بزرگ کردی. تا عذاب وجدان نداشتت آروم بگیره. روشن من تو عمر دارم. تا روزی که زنده‌ام هرگز تو رو نمیبخشم. آقامم حلال نمیکنم. دست شما به خون مادر من آلوده است. روشن که حسابی خودشو بی‌آبرو میدی صداشو برد بالاتر. هر چی باشه دختر همون مادری. مادرت با هرز بازیاش یه عمارت رو به هم ریخت و همه رو بدبخت کرد. با اون شکم آبستن و اون حسین بدبختی که براش جون میکن رفت و 3 مرد دیگر رو عاشق خودش کرد. نذاشتم ادامه بده و گفتم خفه شو روشن، تا خودم خفت نکردم. خفه شو قاتل. و به سمتش حمله کردم که عباس اومد جلوش قرار گرفت و منو بغل کرد. آشلی، آبجی، برو. خواهش میکنم برو. کجا برم داداش؟ مگه نمیبینی لیچار بارم میکنه؟ نه رو همینجا نگه میداریم. با غلام و باقر زندگیمونو پیش میبریم. فقط تو رو خدا از اینجا برو. چشمای پر از خواهش عباس آخرین چیزی بود که تو ذهنمه. وسایلمو برداشتم و با شالی از خونه آقام بیرون اومدم. حالا که روشن و پیش بچه‌هاش رسوا کرده بودم و کاسه کوزش رو به هم ریخته بودم، کمی خیالم آسوده تر بود. آروم تر بودم و میتونستم راحت‌تر نفس بکشم. عمارت از همیشه خلوت‌تر بود. دست شالی رو گرفتم و به عمارت خودمون رفتیم. ساکمون رو بستم و گوشه‌ای گذاشتم تا وقتش برسه. حشمت خان تا فهمید من اومد به عمارت. وارد اتاق شد.
شالی رفته بود بیرون بازی کنه و من تنها بودم. در اتاق پشت سرش بست و گفت خوبی؟ و دستشو دورم حلقه کرد و منو به خودش چسبوند. اون لحظه، اون بغل، آرامش بخش در این چیزی بود که من بهش احتیاج داشتم. چشمش به ساکم افتاد و گفت هنوز بازش نکردی؟ گفتم تازه بستمش. تازه بستی؟ کجا میخوای بری؟ یه جایی زیر این آسمون خدا. واسه چی؟ باید برم. حشمت خان، من نمیتونم اینجا باشم و این آدما رو ببینم. وقتی یه عمر با آدمایی زندگی کردم که این همه بلا سر مادرم آوردن. دیگه با مادر شما هم نمیتونم زیر یه سقف باشم. چشماش رنگ غم گرفت و گفت تو هم بری؟ نرم چی کار کنم؟ کجا بمونم؟ شما بگید. کجا رو داری بری آشلی؟ اصلا مگه تو زن من نیستی؟ گفتم این زندگی آخه چی شبیه زن و شوهریه؟ من و شما چی هم هستیم؟ مغموم‌تر از قبل سوز زد تو چشمام. الان که میدونی عقد ما درست بوده بازم میخوای بری؟ گفتم حشمت خان. با التماس اسمشو صدا کردم ولی افاقه نکرد و حشمت خان با دستای مردونش موهامو نوازش کرد. یه دسته از موهام برد پشت گوشم و دستشو برد پشت گردنم و سرشو لای موهام برد و بو کشید و بوسه‌ای به گردنم زد. می نخورده مست شدم و هوشیار نبودم. روی زمین نبودم و این حس داشت منو تا مرز جنون می برد. و بالاخره اون روز رسما من شدم زن حشمت خان. آروم کنارم دراز کشیده بود و موهامو نوازش می کرد که برای اولین بار بدون گفتن خان اونو صدا زدم. حشمت جانم. یعنی الان دیگه من و شما واقعا زن و شوهریم؟ همه چیز واقعی شد؟ آره جانم، تو زن منی، منم شوهرتم و هیچ چیزی نمیتونه اینو تغییر بده. گفتم تنهام نذاری یه وقت. بوسه‌ای روی گونم کاشت و گفت حالا که محسنم رفته، خسرو و ربابه نیستن، من و تو و شالی اینجا توی این عمارت یه زندگی جدید برای خودمون میسازیم. گفتم اما خانم بزرگ، تو انتخاب منی، بقیه یه چیزا اصلا اهمیتی نداره. و بعد منو تو آغوشش کشید و من افسرمو به سینه ی لختش چسبوندم و سعی کردم زخممو با بودن کنارش التیام بدم. سرمو بوسید و گفت نگران هیچی نباش، تا ابد، تا روزی که زندم تنهات نمیذارم. و عجیب بود که سرم آروم شده بود و دیگه دلم نمیخواست از اون عمارت برم. ساکمو بردم توی کمد گذاشتم و وسایلمو سر جای خودش مرتب کردم و اولین بار بود که به چشم خانم خونه داشتم به عمارت کوچیکم نگاه میکردم و چقدر دلم میخواست دستی به سر و گوش اون عمارت بکشم. اون روز یکی از بهترین روزای عمرم بود. حشمت خان شده بود عین یه پسر جوون 20 ساله. یادمه تا شب اونقدر ناز و نوازشم کرد و نازمو میخرید که باورم نمیشد این همون حشمت خان باشه. موقع خواب دوش آب گرمی گرفتم و رفتم توی رخت خواب و چشممو بستم و بعد از روزهای متمادی که سهم من از زندگی فقط اضطراب بود و دلشوره، بی خیال از همه جا خوابم برد. صبح اول وقت در حالی بیدار شدم که سرم تو آغوش حشمت خان بود. خواستم از جا بلند شم که منو کشید و دوباره بغلم کرد و گفت نرو، اما باید برم صبونه این شالی رو بدم. رفت پیش خانم بزرگ خوابید. گفتم چرا؟ خواستم تنها باشیم. لبخند زدم و خودم رو غرق کردم تو آغوشی که مرهم بود برای تن خستم. گونم رو بوسید و سرشو فرو کرد روی موهام که یهو صدای در اومد. زیر لب گفت بر خرمگس مرکه لعنت. خندیدم و از بغلش جدا شدم. شالی پشت در بود. تا منو دید با گریه اومد تو بغلم. فکر کردم تنهام گذاشتی آشلی. زانو زدم جلوش. نه قربونت برم، خسته بودم دیشب، خوابم برد، ببخشید. حشمت خان گریه های شالی رو شنید، اومد پایین و بغلش کرد. عمو جون، آشلی هیچ جا نمیره. اصلا تو دیگه دختر خودمونی. اما پدرم گفته برمیگرده. حشمت خان نوچی کرد و سرشو به سینه‌اش چسبوند و گفت معلومه برمیگرده دخترم. حالا هم بیا برو صورتتو بشور که میخوایم صبحانه بخوریم. شالی رو بغل کرد و من رفتم دنبال تدارک صبحانه. روزهای بعد ما شده بودیم عین یه خانواده 3 نفره خوشبخت. حشمت خان اوقاتشو توی عمارت یا کنار آقا بزرگ میگذرون و همه راضی بودیم. و ظاهرا بعد از مدت‌ها آرامش به عمارت برگشته بود. اون زندگی که هیچ وقت فکر نمی‌کردم از عمارت گیل خان برای من موندنی بشه، شده بود بزرگترین امیدم برای ادامه مسیر. اما یه روز از رشت پیغام اومد که محسنم با حشمت کار واجبی داره.
حشمت خانم که فکر کرد شاید برای دختراش مشکلی پیش اومده باشه، سری شال و کلا کرد و شبونه با اتومبیل راه افتاد. هوای اوایل پاییز بود و بارون شدیدی میبارید. دلشوره تا خود صبح امونم باریده بود و طاقتم تاق شده بود. اون روز دائم یا کنار پنجره بودم یا روی ایوون. غروب روز بعد با صدای کوبیده شدن در از جا پریدم. انگار که میدونستم قرار اتفاق بدی بیفته و خبر بدی به همون برسه. حشمت خان بود که خسته و ژولیده خودشو به ما رسونده بود. دویدم توی عمارت برای استقبالش. با دیدنم لبخند کمجونی زد. گفتم خوش اومدی آقا. چی شد؟ چی کارت داشت؟ با یه حالت عجیبی نگاه کرد تو چشمام و گفت محسنم آبستنه. خانم بزرگ از روی ایوون نگامون کرد و بلند گفت چی شده حشمت؟ میام بهتون میگم. حشمت خان از کنارم رد شد و رفت و منو وسط حیاط گذاشت. حالا چی میشد؟ فقط یه مدت کوتاه طعم خوشبختی رو چشیده بودم و حالا اینجوری داشت روی سرم آوار میشد. ولی بازم نمیشد که کوتاه بیام. اصلا جذب کردم و رفتم سراغش. خانم بزرگ سرشو با دستمال بزرگی بسته بود و غمگین به گوشه‌ای نگاه میکرد. نمیفهمم چرا اینجوری میشه. این زن تا کی میخواد بزاد؟ حشمت خان گفت خودش و بچه‌ها میخوان برگردن اینجا. محسنم برگرده. دخترام دارن بزرگ میشن. ایران دخت میخواد عروسی کنه و پوران دخت آبستنه. نمیشه دیگه اونجا بمونن. خانم بزرگ تحقیرآمیز نگام کرد و گفت خوب میفهمم چرا اینو برا تو لقمه گرفت. 7 ماه میخوره و میخوابه و هیچ خبریش نیست. حالا محسنم داره برا من دوتا میزاد. زیر لب آهسته گفتم 2 تا؟ که حشمت خان گفت 2 قلوان. خودم اصلا نباختم. نذاشتم دوست داشتن حشمت بشه نقطه ضعفم و منو زمین بزنه. واسه همین سری گفتم حشمت خان بری دنبالشون بیاریدشون. از اولم رفتنشون اصلا درست نبود. خانم بزرگ با اکراه نگام کرد و گفت امیدوارم لااقل یکیش پسر باشه. این زن مرد بس که بچه پس انداخت. حشمت خان نوچی کرد و گفت هر چی باشه رو سرم جا داره. شما همین دستمال از سرتون باز کنید. چرا عزا گرفتید؟ چرا نگیرم؟ دختر پری رو نگه داشتی و کردی آینه ی دق من. دیگه این زندگی به چه دردم میخوره؟ والا باید برم رو به قبله تا ملک الموت بیاد سراغم. ای بابا خانم بزرگ شما هم همش اشکتون دم مشکتونه. بی توجه به گریه ساریه خانم بزرگ وعده و اصولاش گفتم حشمت خان با اجازتون من میرم بگم عمارت محسنم خانم رو آب و جارو کنن. و آمدم برم بیرون که خانم بزرگ صدام کرد. بله شوهر تو به محسنم نباس. جوابی نداشتم بدم. محسنم 6 وزنه ریز و درشت به پای شوهرم زده بود و من تو بهترین حالت میتونستم حشمتو برای همون چند ماه داشته باشم. با آمدن محسنم اوضاع تغییر میکرد و خانواده شاد و خوشحالشون دوباره دور هم جمع میشد. ناامیدی و یأس حسابی دورم کرده بود و من تسلیم شدم. عمارت محسنم رو گردگیری کردن و یه سری از وسایلی که به انبار منتقل کرده بودن همه رو دوباره به اتاقا برگردوندن. منم گوشه اتاق خودم خزیدم تا با شالی ایام بگذرونیم. یه هفته بعد عمارت پر از سر و صدا شد و حتی شالی هم روزا میرفت تا تو عمارت محسنم با دختراش بازی کنه. حشمت خانم یه شب در میون یا پیش آقا بزرگ بود یا کنار محسنم و دختراش. و یادمه توی هفته اول حتی سراغی هم از من نگرفت و من باید دیگه به تنها خوابیدن عادت میکردم. اما چجوری؟ منی که اونطور توی اون مدت کم به حشمت وابسته شده بودم و صبحها بدون بغلش روزم روز نمیشد اصلا. بالاخره بعد از یه هفته به سراغم اومد. تا رسید منو تو آغوش کشید و بوسید و نوازشم کرد. دستمو گرفت و روی تخت دراز کشیدیم. دلم ازش پر بود ولی نمیتونستم بهش نه بگم. دوستش داشتم. تو همون مدتی که فهمیده بودم بدون اون زندگی چقدر برام سخت شده. بوسه‌ای به گونم زد و گفت ببخشید که این مدت نیومدم. حال محسنم اصلا خوب نبود و نمیشد تنهاش بذارم. میدونی که سنش کمی بالا رفته و قابل هم میگه حاملگی براش خطرناکه. ناامید لب باز کردم. ایشالا به سلامتی بارشو زمین بذاره. تو که درکم میکنی آشلی مگه نه؟ به سختی خودم قانع کردم که بگم آره عزیزم میدونم این روزا کارات زیاده. تو ولی نعمت یه روستایی. برای من همین که گاهی یادم کنی کافیه. آروم شروع کرد با موهام بازی کردن و گفت دیگرون که نمیدونن تازه چند ماه زنم شدی. ناامید نباش. من دلم میخواد از تو هم یه بچه داشته باشم. اینو گفت و منو غرق در بوسه کرد. دلم میخواست تا آخر دنیا
فقط من باشم و حشمت و یه خونه نقلی 2 نفره. خودم رو تو آغوشش رها کردم و گفتم حشمت جانم، شام پیش منی؟ نه آشتی جان، باید برم پیش آقا بزرگ. حالش از همیشه بدتره و نمیشه تنها بمونه. گفتم چقدر غم انگیز، مگه نه؟ نگران نباش، اوضاع درست میشه. بچه‌ها که به دنیا بیان همه چیز بهتر میشه. راست میگی، من فقط دلتنگم. بدون تو دیگه نمیتونم تو اون اتاق بخوابم. خندید و سرمو بوسید و گفت این روزا هم میگذره، نگران نباش. و بلند شد که بره. پرسیدم از الان میری عمارت آقا بزرگ؟ نه، میرم شنا. گفتم تنهایی؟ میخوای باهات بیام؟ نه عزیزم، بیران 2 خول دادم ببرمش. معصب بودنشو دیدم، عقب نشستم و گفتم راست میگی، پس برو انشالله بهتون خوش بگذره. اومد جلو منو بوسید و گفت فرصت زیاده، میریم با هم. رفت و من خیره موندم. تا کجا میتونستم اون شوهر نصف و نیمه و اون زندگی قرضی رو تحمل کنم؟ واسه همین انگیزه رفتن دوباره در من شدت گرفت و من دنبال نشونه‌ای بودم که به هم حالی کنه اون عمارت دیگه جای من نیست. نشونه‌ای که 2 هفته بعد خودشو نشون داد. در تمام اون مدت تنها دیدار من و حشمت همون دیدار چند دقیقه‌ای توی اتاق خواب و روی تخت خوابمون بود و بس. من شده بودم گوشه نشین و وقتمو با شالی میگذروندم و از وقت بعدم حالا دیگه حتی خانواده‌ای هم نداشتم که بخوام برم و سراغی ازشون بگیرم. حتی تو این مدت دیگه عباسم بهم سر نزده بود. عباسی که خودم واسطه شدم و براش پوراندختو گرفتم. پوراندختی که تا همیشه نفهمیدم چطور شب عروسی دختر نبودنش از چشم عباس دور موند. ماسنم خیلی زرنگتر از اونی بود که من فکر میکردم. طوری که حتی برادر ساده من نفهمیده بود دختر دست خوردشونو بهش داده. هرچند این چیزا برای من اصلا مهم نبود. من خودم با آگاهی پوراندختو برای عباس گرفتم. هیچ کسی بهتر از اون برای عباس ما نبود. 2 هفته بعد از آخرین دیدار من و حشمت، آقا بزرگ به رحمت خدا رفت و حالا اوضاع عمارت از همیشه پیچیده تر شده بود. همه دنبال ارث و میراث اومده بودن عمارت و هر کی تیکه‌ای رو میکند و میبرد. وصیت‌نامه که خونده شد، سهم هر کسی مشخص شد و بیشتر اموال به نام حشمت و بچه‌های خسرو سند خورد. مهوش و پسرای خسرو به عمارت خونده شدن. ارث و میراثشون رو به حشمت فروختن و بدون اینکه حتی بخوان خبری از شالی بی‌نوا بگیرن، شبونه برگشتن به همون روستا. از زن بودن امثال مهوش بدم اومد و به نظرم زنی که به جنس خودش رحم نمی‌کرد بهتر بود که بره و توی روستای خودش گم و گور بشه. کاش همون قرآن به کمرش میزد و دل من خنک میشد. شالی روز به روز هم لاغرتر میشد و من بیشتر متوجه دلتنگیاش برای پدرش میشدم. حشمتم که 1 ماهی بود سراغی ازم نگرفته بود. این شد که دوباره ساکو گذاشتم کناری و تصمیم گرفتم که زندگی مسیر رو کنم. تصمیمی که شهامت خاصی میخواست و اون آشلی 21 ساله این شهامت رو داشت. نیمه های شب پول و طلا و هرچی داشتم ریختم توی ساک و شالی رو روی شونم گذاشتم و از عمارتم خارج شدم. از در پشتی عمارت خارج شده بودم. مسیر رودخونه رو گرفتم و پیاده راه افتادیم. مسیر سنگلاخی بود و شالی توان این همه پیاده روی رو نداشت، ولی من مجبور بودم. باید کاری برای خودم و اون طفل معصوم می‌کردم. یادم بعد از کمی پیاده روی دوباره اونو گذاشتم روی کولم و تا سپیده صبح خودمو به روستای بالایی رسوندم. از اونجا اول صبح یه اتومبیل بود که میرفت سمت رشت. پولی کف دست راننده گذاشتم و وقتی توی جاده افتادیم با خودم فکر کردم که محال حشمت خان به این زودیا متوجه نبودن من بشه. 2 ماه بود که خبری ازم نمی گرفت و من شده بودم یه زن بدبخت که تو سایه زندگی می کرد. و اگه شالی نبود قطعا من اون روزا از تنهایی دق می کردم. محسنم و دختراش با اومدنشون منو با حاشیه رونده بودن و من با فرارم کمک بزرگی به شخصیت و اعتماد به نفسم کردم. تا برسیم رشت شالی تو بغلم خواب بود. وقتی رسیدیم اول نشونی مریض خونه رو گرفتیم. از مریض خونه تا خونه خسروخانو بلد بودم و فقط خدا می کردم که حدسم راجع به مردنشون درست باشه و بتونم جایی ساکن بشم. و بالاخره بعد از کلی رفتن من و شالی تونستیم اون در چوبی کوچیکو پیدا کنیم. در رو به هم کوبیدم و منتظر شدم. پیرزنی در رو باز کرد و امیدم همون بعد به ورود ناامید شد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.